میگن نکن نخون عاقبت نداره، همه رویاهات غالبا سرابه، درد وطن ما چاره که نداره، بی خیال باش اگه حال شهر خرابه. به میگن سیاسی شاخ و برگشو بزن، یه سریا چشیدن زخمشو پسر، خط قرمزا خط قرمزه سانسورشون کن اصلا حرفشون نزن. میگن جوونی میگذره کلت باد داره، 2 روز گرفتنه چرا تلفات داره، اونی که جلوته اصلا منطقی نیست، هر چقدرم که میخواد حرفات راست باشه. بی خیال دردایی که هر بار میدیدم، چشامو بستم تا که نادیده بگیرم، چشامو بستم نادیده بگیرم، اما پشت پلکم چیزی بیش از تاریکی میبینم. آینه میبینم آینه میبینم، اشکایی که از چشا باریده میبینم، مادری که هر روزگار شاکیه میبینم، جوونی که لب مرز تو دوراهیه میبینم. آینه میبینم آینه میبینم، من خودمو تو هر قافیه میبینم، با اینکه میدونم چشام بسته است، حقیقت تو اثر زاویه میبینم. خود مهدی هم شاهده چقدر هرس خوردیم سرش، این شعرها برام علت حس بودنه. مصطفی میگه شعرها موندگار میشن، رپ برامون دلیل زنده بودنه. تو چی میخوای ازم؟ کلا بکشم سرم بگم از مواد، زیر پیجم نظر بدن بگن مرحبا، چیزی که نیستم و میخوای ارائه بدم، با این چیزا آروم میشه دل من شبا. من اعتقاد دارم به رسالت آدم ها، به عشقی که درونت از انتهای باورا، مسیری که میری و ابتدای ماجراست. پس میخونم تا وقتی ضربان داره قلبم، یه روز میمونه جای قدمام روی شهرم، محکم همه هدفام توی دستم، چرخ روزگار برام خوبه حتما.